تمام پیش آمده. یا الله. سیلا خانم چون اینجا به هم ریخته است. سیلا خانم سیلا خانم سیلا شاسم اصلا به هم ریخته است. سیلا خانم سیلا خانم چی شد سفاهم ای وای سیلا خانم سیلا خانم سیلا خانم سیلا سیلا خانم سیلا خانم لا اله الا الله چی شد سیلا خانم خانم سیلا هم صدا نمیاد یا خدا یا خدا خدا یا کمک ای بابا سیلا خانم چرا اینجا هم ریخته است چه اتفاقی آقا من سینا خانم رو ندیدی؟ سلام آقای پراتوس چی شده؟ سینا خانم رو ندیدی؟ من چی شده؟ صبح زود اومدم اینجا نیست. یعنی چی؟ من صبح زود از خواب بیدار شدم رفتم دنبال هیزم. سینا گفت هیزم نیست. همینجا بودن. با زینب همینجا بود. نمیدونم الان خونه به هم ریخته سینا نیست. ایوه چی شده یعنی؟ نمیدونم چی نرفته بیرون؟ سیلا تو مار
اینا مار دیدم بخاطر همین دیدم رفت تو سوراخ مار دیدم وای چیکار کنم ای وای ای وای الان نجاتت کنه مار باش از خلاص شوگی مجینه یکم مار رفت اینجا پاتو مار رفته داخل انا ما انتو کار کنیم فکر کنم رفته بیرون نه بود داخل بیرون آقا ببین از اون پروت فکر کنم این لابلای سنگ کن حتما وقتی توی سلاخی چیکار کنی؟ سلاخی رو بگیرم فکر کنم از این سلاخی ما رو گذاشت بیرون از میزه رفت بیرون این خورده سیمان درست کنه اینجا رو بپوشن اینا بند فکر کنم از مار ترسیدن رفتن همین اطراف الان میره صداشون نمیاد مار نیششون نزده باشه خاموشش مار اگه نیششون نزده باشه خیلی اگه هرچی نیششون زده باشه خسته شدن خدا نابود کنیم مار کراخه صبح زود از خواب بیدار شدم اینجا من گفتم برن دنبال هیزم سیلان گفتن اینجا یه ناشتایی یه چیزی برای زینب درست کن تا از خواب بیدار شه الان من چی اتفاق بده افتاده نمیدونم خداش چی شده مار نیششو زده نزده خدا من چه اتفاق افتاده اصلا استرس پیدا شده نمیدونم چیکار کنم در واقع این سیمانم آروم خراب کرده این سیمان بیشتر دید اینا مثل سنگ شد اینجا چی هست داریم اینجا سنگ الان باید بزنیم حقیقتش من خیلی ترسیدم از مار
یه خورده جد درست کنم بذارم رو سلاخی چون ماردی نتونم بیازم. Sen tam orada sen kolay kolay اینا نیش نداره باشه. چی میشون؟ سلاخی رو بجینه مارهای پشت سری بجینه. مارم توش باشه بنازیش
Protesi de اینجا. پاپا بذار من برم دنبال سیگار جا بگیر. همینجوری بریزن داخل. من دنبال سیرا خورم. کدوم طرفت؟ پارتین از کدوم طرفت؟ نمیدونم. میترسم مار نیش زده باشه، میترسم برن داخل شه. من تا اون بالا باقی کدوم ماش میگردم. خونه مادر بزرگم بلند نیستن چه رفته بره. پاپا دارم بالا کشتی دار بزرگ بیا. سیلا خانم! سیلا! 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 سیلا!
خونه مادر بزرگ بلدی؟ بله. من میگم بریم یه سر بزنیم به مادر بزرگ. اوضاع سنه. نفسم. خدا کنه هیچ مشکلی پیش نیومده باشه. مار نیششون نزده باشه. مار خطرناک بود. فکر کنم از نوع عفی بود. از کدوم طرف باید بریم خونه مادر؟ از اون طرف. باید بریم بالا؟ بله. باش. بیا. سیلا! سیلا! بله. سیلا! مادر بزرگ! سیلا! مادر بزرگ! سیلا! در چه خورده؟ مادر بزرگ! هیچکی نیاید. هیچکی نی. این چی در بیستا؟ نه خاطر نی. زنبورش کسی نی. مادر بزرگ! کسی اصلا زن کرده نی. پراتیگو نبرن طرف شهر. نمیدونم. میترسن یه مار نیش زده بود رفتن طرف شهر. فکر کنم بریم تا برم سر اساسا برام الان دوباره مستو برگردم.
چی شده؟ چه کلبه رو تمیز کنم اون ما بودی رو بود هم بود خورده اینه اوزان تمیز کنم خیلی سیب حالا یه ما نه ما روشیم نمسش هرچی جرمان بودیم نیست مثلا بتینیم نخواهش مسکون سریع تمیز کنم
جرد ها چومه پراتیو اتفاقی شونه هست نمیدونم. همه داره برمونه این ترسن چسی دازی ولی نه به خاطر مار رفتن این زنها از مار میترس نمایی دله اویه یه بیستی جزایی با هم پریزم دون بنا دون منزل کنم بزن دیگه مار نیاد خیلی خطرناک مار فکر کنم داخل کو او نیست تشنشون میاد یعنی رفتون هیرون بلا استادی افراد سریع اول ما باغ من بعد برم داخل شهر دنباش فایده نداره واسم هیرا بیکارم تمیز کنی یا نمیز Yani. يمكن إننا لكن الكلام ده سلاح طالع
این بزنم سشون آردم سال چیه بدبخت درست شد به غیورت صحنه میمون یعنی یکی میمون اون زمان بیا نابوس بکن یکی نکردم پاک میریم بازم فایده هستی اینو میزشون هلسی چشمش بالا کننده هلسی لاخته اینو رو مالینو دهش بود بیده دامن برای تغییر بودیم بودیم حالا هسته دارم قیمه بینه به خدا کنه سیگان پیدا میتونی کسی باید فلفلی اینجا فلفلی سیگان آن چی رو آب بخورم درخت دوی مال 3 سال عمر حسی آب همین یکم آب بخوریم الهوا محسوس کنه
Ja, ook best je. Daar boven voor. Good. Saya benar nak kopinom, baru mama. Mestilah. Zehni rahatlo. Ayah papa. Ona bakın bunu. Ya benim şu kara ateşine şunu. نیا با ماشین برام افراد نیا وقتی میان برد این از وقت بیابون رفت از وقت زاده رفتنه میدیمش نیا با میرم بوری یه پرس بین تی اشایری کنم پیاده با برم پرس کنم برم تی باغدار پایینی از رو برم سمت شهر یا وقتی اینا رفتنه من شهر میترسم ما نیش رو زیره بود رفتم داخل شهر بابا خیلی سریع برم